توی این مسئله یک سطح مقطع اچ شکل برای این تیر داده شده با ابعاد مشخص و صورت سوال میگه که المانهای A و B رو برای این شکل استخراج کنید. خب قبل از اینکه المانهای A و B رو استخراج کنیم لازمه که بریم این سطح مقطع رو از محلی که المانهای A و B هستند برش بزنیم. اگر سطح مقطع رو برش بزنیم شکلی به صورت زیر خواهیم داشت. سطح مقطع برش خورده رو میبینیم به این شکل. این هم انتهای سطح مقطع که به دیوار گیر داده شده. این سطح مقطع تیر انتهاش هم گیردار هست. خب حالا لازمه که المان A و B هم اینجا هست. المان A توی این نقطه قرار داره و المان B هم اینجا. لازمه که تمام نیروها و گشتاورها رو ببریم روی مرکز سطح این تیر. این مرکز سطح بریده شده در از اینجا قرارش بدیم. خب برای مشخص کردن نیروها و گشتاورها روی مرکز سطح یکی یکی اونها رو منتقل میکنیم. اول بریم سراغ نیروی مثلا 9 کیلونیوتنی. خب نیروی 9 کیلونیوتنی وقتی منتقل بشه به مرکز سطح خودش میره و با خودش گشتاورش رو هم میبره. محور مختصات رو هم من مشخص بکنم روی این تیر که بتونیم اسم گذاری بکنیم. یه محور این شکلی داریم، یه محور هم به این شکل. محور X و Y رو خود صورت سوال هم داده اینجا X و Y برای سطح مقطع. پس این محور X هست، این محور Y و این هم محور Z. خب نیروی 9 کیلونیوتن رو اگر حرکتش بدیم، نیروی 9 کیلونیوتن خودش میاد اینجا قرار میگیره. پس ما یک نیروی PX برابر با 9 کیلونیوتن خواهیم داشت. اسم این نیرو رو میگذاریم PX و با خودش هم یک گشتاور میبره. اگر محور مختصات رو به این شکل در نظر بگیرید، وقتی 9 کیلونیوتن حرکت میکنه گشتاوری به این شکل حول محور Y ایجاد میکنه. پس یک گشتاور حول محور Y خواهیم داشت به خاطر نیروی 9 کیلونیوتنی. این گشتاور اسمش رو میگذارم MY و مقدار MY میشود نیرو یعنی 9 کیلونیوتن ضرب در بازو فاصلش که هست 400 میلیمتر ضرب در 400 میلیمتر که مقدارش میشه 3.6 کیلو نیوتن متر. 3.6 کیلو نیوتن متر. خب این مقدار گشتاور MY. حالا بریم سراغ نیروی دیگه یعنی نیروی 13 کیلونیوتن. نیروی 13 کیلونیوتن رو اگر منتقل کنیم به مرکز سطح، اول خود نیرو رو خواهیم داشت، اسمش رو بگذاریم PY و مقدار PY رو داریم، مقدارش هست 13 کیلونیوتن و همینطور گشتاوری خواهیم داشت به این شکل دوران ایجاد میکنه حول محور X ها دوران ایجاد میکنه. گشتاورش پس به این شکل خواهد بود. یک گشتاوری به این شکل خواهیم داشت که این هم دورانش، مقدارش رو هم اسمش رو هم میگذاریم MX و مقدار MX میشه مقدار نیرو یعنی 13 کیلونیوتن ضرب در بازو که 400 میلیمتر هست. مقدار گشتاورش میشه 5.2 کیلو نیوتن متر. خب این 4 تا عامل داره روی سطح مقطع اثر میذاره. حالا برای هر کدوم از این 4 تا عامل میریم و المان A و B رو استخراج میکنیم و بعد با هم جمع میکنیم. خب اول بریم سراغ تأثیر نیروی PX. اما قبل از اینکه بریم سراغ تأثیر نیروها، بریم مقادیر هندسی سطح مقطع رو مشخص بکنیم. خب اول مساحت این سطح مقطع رو مشخص بکنیم که ازش توی محاسبات بعداً استفاده کنیم. خب آیه X یا مساحت مقدارش چقدر میشه با توجه به اینکه ابعاد رو توی شکل داریم و ضخامتش هم، ضخامت هر قسمت از سطح مقطع هم 13 میلیمتر هست. خب آیه X میشه دو تا مستطیل این بالا داریم، میشه 2 ضرب در ابعاد مستطیل هم هست 150 ضرب در 13 به اضافه یه قسمت مستطیل کوچولو هم این داخل هست. این داخل رو اندازش رو پیدا بکنیم. اندازه این داخل میشه
75 منهای 2 تا 13 تا 2 تا ضخامت 13 تا ازش کم بکنیم. 75 منهای 2 تا 13 میشه 49. پس این تیکه داخل ارتفاعش 49 هست. خب داشتیم مساحت رو حساب میکنیم. 2 تا 150 ضرب در 13 مستطیل های بالا و پایین هست. یه مستطیل هم مرکز داریم که ابعادش هست 49 ضرب در ضخامت 13 ضرب در 10 به توان منهای 6 هم برای تبدیل به مترش میگذاریم. خب مقدار مساحت، مقدار آ یا مساحت میشه 4/54 4/54 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر به توان 2 متر مربع. خب بریم مومنت اینرسی ها رو حساب کنیم. مومنت اینرسی آی هول ایکس رو حساب کنیم. آی هول ایکس چی میشه؟ خب برای حساب کردن مومنت اینرسی هول ایکس اول مومنت اینرسی این دو تا سطح رو حساب میکنم. یکیش رو حساب میکنم ضرب در 2 میکنم. مومنت اینرسی این سطح میشه 1/12 ضرب در 150 ضرب در ارتفاع که 13 هست به توان 3. این مومنت اینرسی هول این سطح مقطع هول این محور هست، در صورتی که من هول ایکس میخوام، پس نیاز به انتقال هم داره. به اضافه با انتقالش میشه مساحت، یعنی 150 ضرب در 13 ضرب در فاصله دو تا محور. خب فاصله دو تا محور چقدر هست؟ این کلش 75 میلی متره. نصف 75 میلی متر میشه 37.5. اما بایستی نصف این ضخامت رو هم ازش کم کنیم. ضخامت 13 میلی متر بوده، یعنی 6.5 میلی متر بایستی ازش کم بکنیم. پس آی ایکس میشه، میتونیم هم از این طرف حساب کنیم. بیایم بگیم که فاصله این دوتا محورها میشه نصف 49 تا به اضافه نصف 13 تا، چون که 49 تا فاصله این مستطیل کوچولو بوده، نصفش تا این لبه میاد، پس میشه نصف 49 تا و ضخامت این سطح مقطع هم 13 بوده، پس یک 6 میلی متر هم 6.5 میلی متر هم بایستی از بهش اضافه بکنیم. پس میتونیم به این شکل عمل بکنیم، بنویسیم که 150 ضرب در 13 میشه مساحت ضرب در فاصله که میشه 49 دوم به اضافه 13 دوم. اینجوری میتونیم مقدار فاصله دوتا محور رو از هم مشخص بکنیم. خب این میشه مومنت اینرسی مستطیل بالایی حول محور X. اما لازمه که این عبارت ضرب در 2 هم بشه، به خاطر اینکه ما یکی عین همون مستطیل رو پایین هم داریم. پس ضرب در 2 بذاریم برای اینکه دو تا مستطیل در اصل در نظر گرفته بشه. به اضافه خب یک مستطیل کوچولو هم این وسط داریم، پس به اضافه 1/12 عرض مستطیل که 13 هست ضرب در ارتفاعش که 49 هست به توان 3. نیاز به انتقال هم نداره. خب میتونیم کل این عبارت رو ضرب در 10 به توان منهای 12 بکنیم تا تبدیل بشه به متر به توان 4، چون مومنت اینرسی از درجه 4 هست. خب مقدار آی ایکس رو اگر حساب بکنیم میشه 3/93 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. این مقدار آی ایکس. آی وای رو بریم حساب کنیم. آی یا مومنت اینرسی حول محور وای. مومنت اینرسی حول محور وای رو حساب کنیم. خب دوباره یک مستطیل اینجا داریم، یکی هم پایین، دقیقاً مثل هم هستن، مشابه هم هستن، پس میشه 1/12 مستطیل بالایی رو در نظر بگیریم. عرضش که 13 هست، ارتفاعش 150 به توان 3 ضرب در 2 هم میکنیم، نیاز به انتقال نداره. ضرب در 2 کنیم بخاطر اینکه 2 تا مستطیل هست، به اضافه مستطیل مرکز 1/12 ارتفاعش 49 ضرب در عرضش هم 13 به توان 3 ضرب در 10 به توان منهای 12 هم برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان 4. خب مقدار این عبارت رو اگر حساب بکنیم میشه 7/32 ضرب در 10 به توان منهای 6
متر به توان 4. خب موانعیتی رو حساب کردیم. حالا میتونیم بریم تأثیر تک تک عوامل رو روی سطح مقطع مشخص بکنیم. خب اول من برم سراغ تأثیر پی X. ببینیم تأثیر پی X به چه شکلی هست روی این سطح مقطع. خب سطح مقطع رو من مجدد شکلش رو میکشم. این سطح مقطع پی X هم به این شکل هست. اینجا این مقدار پی X. المان A این گوشه هست، المان B هم اینجا، که فاصله المان B رو تا لبه داده 60 میلیمتر. این رو دقت داشته باشیم. خب پس المان A این گوشه هست، المان B هم اینجا توی فاصله 60 میلیمتری قرار داره. خب برای اینکه تاثیر پی X رو روی المان A و B ببینیم، ببینیم المان A در گوشه قرار داره و Q برای اون 0 میشه، پس هیچ تنش برشی روی المان A ایجاد نمیکنه، ولی المان B رو لبه پایینیش رو میبره به این شکل. پس بقیه علامت ها رو هم لازمه روش بگذاریم. به مقدار اسم رو بگذاریم تاو 1. لازمه که تاو 1 رو برای المان B پیدا بکنیم. خب میدونیم که تاو از رابطه VQ به IT حساب میشه. پس میریم اول Q رو برای المان B پیدا میکنیم. پس من مینویسم Q برای المان B میشه A ضرب در Y بار، مساحت ضرب در Y بار. خب مساحت این مقدار هست، مساحت هست 60 ضرب در ضخامت رو هم که داشتیم گفته 13 میلیمتر همه ضخامت ها رو ضرب در Y بار. خب فاصله این رو لازمه که تا محور در اصل Y ها پیدا بکنیم. این فاصله چقدر هست؟ اگر کل این بوش باشه 150 تا، ما بایستی 30 میلیمتر ازش کم بکنیم، نصف 60 رو ازش کم بکنیم. پس 150 تقسیم بر 2 میشه 75 میشه کل این فاصله و بایستی 30 میلیمتر ازش کم بکنیم، پس میشه 45. پس وای بارش میشود 45 ضرب در 45 ضرب در 10 به توان منهای 9 هم میکنیم برای اینکه تبدیل به متر به توان 3 بشه. مقدار Q میشه 35 و 1 دهم ضرب در 10 به توان منهای 6. خب میتونیم دیگه رابط مقدار تاو 1 رو پیدا بکنیم. تاو 1 میشه چی؟ تاو 1 میشه VQ به IT. VQ به IT. مقدار V پی X هست. پی X چقدر هست توی شکل؟ پی X رو داریم 9 کیلو نیوتن. پس میذارم 9 کیلو نیوتن ضرب در Q رو داریم 35 و 1 دهم 10 به توان منهای 6 تقسیم بر I. مومنت اینرسی رو بایستی حساب کنم حول محور وای ها که مومنت اینرسی رو داریمش 7 و 32 هست. پس تقسیم بر 7 ممیز 32 ضرب در 10 به توان منهای 6 ضرب در T. ضخامت رو هم که داریم 13 میلیمتر. خب مقدار تاو 1 به دست میاد، میشه 3 ممیز 32 صدم مگا پاسکال. این مقدار تاو 1 و المان های A و B و تنش های روی اونها. خب بریم سراغ تأثیر نیروی پی وای. پی وای رو به چه شکلی داریم؟ من سطح مقطع رو بکشم. این سطح مقطع پی وای رو به پایین هست، پس این مقدار پی وای. خب المان A این گوشه و المان B اینجا قرار داره، این A و B. مقدار المان A که دوباره Qش 0 میشه، پس المان A هیچ تأثیری از پی وای نمیگیره در اصل و المان B دوباره بریده میشه به این شکل. مقدار برشش رو هم میگذاریم تاو 2. خب لازمه که دوباره Q رو برای المان B پیدا بکنیم. Q رو برای المان B مجدد پیدا میکنم. این دفعه Q میشه دوباره A ضرب در Y بار. A رو داریم، همون 60 ضرب در 13 هست. 60 ضرب در 13. این دفعه فاصلش رو بایستی از این سمت اندازه بگیرم. خب ارتفاع کل این سطح مقطع بوده 75 میلیمتر. خب 75 میلیمتر فاصله کل هست، در صورت که من این فاصله رو میخوام. 75 رو اگر بیایم و 75 رو تقسیم بر 2 بکنیم،
75 تقسیم بر 2 فاصله اینجا تا بالا رو به ما میده. 75 تقسیم بر 2. یه دونه 13 دوم هم بایستی کم بکنیم ازش، منهای 13 دوم. منهای 13 دوم. اینجوری میتونیم فاصله این مرکز سطح در اصل مشخص شده رو تا مرکز کل به دست بیاریم. خب 75 دوم تقسیم بر 75 دوم به اضافه منهای 13 دوم میشه مقدارش 31. 75 دوم تقسیم بر 13 دوم مقدارش میشه 31. خب پس ما فاصله مرکز سطح رو تا مرکز سطحی که انتخاب کردیم رو تا این پایین به دستش آوردیم. یک مرتبه دیگه حساب بکنیم مقدار 31 رو. میتونیم بگیم که 75 رو اگر 6.5 میلیمتر از بالا و 6.5 میلیمتر از پایین، یعنی 13 میلیمتر ازش کم بکنیم، میشه 75 منهای 13. پس این فاصله این تیکه میشه 75 منهای 13. میتونیم این رو تقسیم بر 2 بکنیم که مقدار 62 میشه. تقسیم بر 2 میشه 31. از این طریق هم به مقدار 31 میتونیم برسیم. خب پس ضرب در 31 ضرب در 10 به توان منهای 9 برای تبدیل به متر به توان 3. مقدار تau رو اگر حساب بکنیم اینجا، برای مقدار کیو رو اگر حساب بکنیم میشه 24 ممیز 18 صدم ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 3. خب مقدار تau 2 رو میتونیم برای المان B حساب کنیم. میشه VQ به IT. V نیروی PY هست. PY نیروش رو داریم چقدر؟ داریم 13 کیلو نیوتن. مقدار PY 13 کیلو نیوتن. پس میشه 13 کیلو نیوتن 13 کیلو نیوتن ضرب در Q که هست 24 ممیز 18 10 به توان منهای 6 تقسیم بر I ممانعسی حول X. ممانعسی حول X رو داریم 3.93. 3.93. پس تقسیم بر 3 ممیز 93 10 به توان منهای 6. ضخامت هم که 13 میلیمتر بود. ضرب در 13 میلیمتر 10 به توان منهای 3. خب مقدار تau 2 رو میتونیم پیدا بکنیم. میشه 6 ممیز 15 مگا پاسکال. این هم تأثیر PY روی المان‌های A و B و مقدار تau 2 که مشخص شد. خب بریم سراغ تأثیر عوامل MY و MX. MY و MX. خب MY رو اینجا حساب بکنیم. تأثیر MX رو اول حساب بکنیم. برای MX ببینیم شکل به چه شکلی هست. MX خب سطح مقطع رو داریم به این شکل که MX ما به این شکل هست. اینجا به این شکل هست و المان‌های A و B اینجا هست. می‌بینیم که المان‌های A و B تحت کشش قرار می‌گیرن به خاطر MX. پس المان‌های A تحت کشش، المان B هم تحت کشش به مقدار سیگما 1. هر دوتایی هم با هم برابر هستن. مقدار سیگما 1 از رابطه MC آیا مسئله خمش هست به دست میاد. مقدار MX رو بایستی بگذاریم. مقدار MX هست 52 دهم. مقدار MX رو داریم 52 دهم. 52 دهم 10 به توان 3 52 دهم کیلو نیوتن متر ضرب در C. خب این فاصله رو میخوایم. کل فاصله بوده 75 تقسیم بر 2 میشه 37 و نیم. پس ضرب در 37 و نیم میلیمتر تقسیم بر آی X رو هم داریم اینجا 3.93 تقسیم بر 3 ممیز 93 10 به توان منهای 6 و مقدار سیگما 1 به دست میاد. مقدار سیگما 1 میشه 49 ممیز 62 49 ممیز 62 صدم مگا پاسکال. این هم تأثیر MX. بریم تأثیر MY رو بررسی بکنیم.
خب برای MY ما مجدد سطح مقطع رو داریم به این شکل و MY به چه شکلی هست؟ MY این شکلیه. این هم مقدار MY. خب المان های A و B اینجا هست. میبینیم که المان A کش میاد، المان B هم کش میاد، ولی المان A بیشتر کش میاد به خاطر اینکه فاصلش تا تار خنثی دورتره. پس المان A رو داریم که تحت کششه، به مقدار سیگما 2 اسپوزاری میکنیم. المان B هم تحت کششه به مقدار سیگما 2. خب مقدار سیگما 3 چون تنشاشون با هم متفاوت هست. خب سیگما 2 رو اول حساب بکنیم. سیگما 2 برابر با MCIO. مقدار MY چقدر هست؟ MY رو مقدارش رو این بالا نوشتیم 3.6 کیلو نیوتن. خب MY پس 3.6 کیلو نیوتن ضرب در سی فاصله A تا این فاصله. کل این عدد رو داشتیم 150 تا، پس نصفش میشه 75 میلیمتر. پس سیگما 2 میشه M ضرب در 75 میلیمتر تقسیم بر I مومنت اینرسی حول محور Y. مومنت اینرسی حول محور Y رو داریم 7.32. پس تقسیم بر 7.32 10 به توان منهای 6 و مقدار سیگما 2 به دست میاد 36.89 مگا پاسکال. مقدار سیگما 3 رو حساب کنیم. سیگما 3 خب M همین هست 3.6 ضرب در 10 به توان 3. فقط فاصلش تا این لبه رو تا تار خنثی رو باید حساب کنیم. خب کل این فاصله بود 75 تا. این فاصله المان B تا لبه هم بوده 60 تا. پس مابقی میشه 15 میلیمتر. پس فاصله المان B تا تار خنثی 15 میلیمتر. پس ضرب در 15 10 به توان منهای 3. مومنت اینرسی هم همون قبلی و میتونیم سیگما 2 رو محاسبه کنیم. سیگما 3 رو محاسبه کنیم. سیگما 3 میشه 7.38. خب همه عوامل رو بررسی کردیم. حالا بریم ببینیم در مجموع به چه شکلی میشه تأثیر این نیروها روی المان‌هایی که ما مشخص کردیم. خب اول المان A رو مشخص بکنیم. المان A اینجا هیچ تأثیری نداریم، اینجا هم همینطور. اینجا تحت کشش سیگما 1 هست و اینجا تحت کشش سیگما 2 هست. پس المان A 2 بار تحت کشش در جهت Y قرار میگیره به مقدار 49.62 به اضافه با 36.89. پس در مجموع المان A رو ما به این شکل داریم. یک المان داریم که تحت تنش کششی در جهت Y قرار میگیره به مقدار 86.51. این المان A. اما المان B چه وضعیتی داره؟ برای المان B وضعیتش به چه شکلی هست؟ المان B یه تنش برشی داره تاو 1 و یه تنش برشی داره تاو 2 که با هم همجهت هم هستن. پس تحت تنش برشی قرار میگیره به مقدار تاو 1 که تاو 1 رو داریم 3.32، تاو 2 رو داریم 6.15 به اضافه 6.15. تحت تنش کششی 49.62 هم قرار میگیره. تحت تنش کششی 49.62 قرار میگیره و تحت تنش کششی 7.38 هم قرار میگیره به اضافه 7.38. پس در مجموع المان B تحت تنش برشی قرار میگیره به مقدار 9.47 و تحت تنش عمودی هم قرار میگیره به مقدار 57 مگاپاسکال. این المان B و این هم المان A که به واسطه نیروهایی که به شکل وارد میشه ما اونها رو استخراج کردیم.